شمین اجرابی هستم به یکی دیگر از برنامه‌های ما از چینل یوتیوب سیلک روت تایم. خوش آمدید. و ای که در کارگاه خیاطی چند نفر از شاگردان اینجا آموزش میبینن و کدام نوع لباسا را اینا میدوزن بیشتر از مسئولشان بشنویم. کدام نوع لباسا را شما مثلا میدوزین؟ خب لباس های مختلف هسته. شما موردوزی هم میکنین، شاگردای دارین که در بخش موردوزی هم آموزش میتین؟ اگر بیشتر برای ما معلومات بدین. کارگاه ما را حمایت کنن این است که بتونن از یک سرمایه کوچک خود بالای امی بانوهای ما سرمایه گذاری کنن. ما حالا میخوایم یک لباس ساده که وقت ما کمتر بگیره، میخوایم یک پیرن مثلث رسم کنم. میگم به شاگردایم تکر ما 2 قات میکنیم، بعد از اینکه تکر منظم 2 قات کردیم این ما 4 قات میکنیم. بزرگترین و مشکلترین کار ما در بخش بافت است که شروع دستکال بر شاگردان یاد داده میشه، چون طریقه های بیاین از این خریداری کنن و ببینن بسیار به ظرافت زیبایی ساخته شده و همچنان دختر خانم‌ها میتونن استفاده کنن. امرا با دستکولش است که خیلی دستکول زیبا و مقبول داره که همخوانی با پوش موبایل داره که دختر خانم‌ها زیادتر شوقی هستند که میاین از این خریداری میکنن. بیننده های عزیز سلام، وقت شما بخیر. امیدوار هستم جور و صحت سلامت باشین و یک سلام ویژه تقدیم دارم با از هموطنان عزیز ما که در بیرون از افغانستان زندگی میکنه. خدا کنه ایام زمستان به خوبی و خوشی سپری نمایند. شمین اجرابی هستم به یکی دیگر از برنامه‌های ما از چینل یوتیوب سیلک روت تایم. خوش آمدید. امروز ما آمدیم در ساحه 315 شهر کابل هستیم با جمعی از همکاران ما و ای که ما چینه و برنامه ویژه داریم مرا تعقیب کنید. سلام استاد، وقت شما بخیر. میشه خودتان به ما معرفی کنید؟ سلام و عرض ادب خدمت شما همکاران عزیز و همچنان بینندگان عزیزی که از طریق برنامه شما ما را بیننده هستند. اسم من نوشه است، نادری تخلص میکنم، مسئول عمومی از کارگاه هستم. بیننده های عزیز شما فهمیدین که ما در یکی از کارگاه های خیاطی در شهر زیبای کابل هستیم و ای که در کارگاه خیاطی چند نفر از شاگردان اینجا آموزش میبینن و کدام نوع لباسا را اینا میدوزن بیشتر از مسئولشان بشنویم. خب استاد شما چند نفر شاگرد دارین و چقدر مدت میشه که شما کار میکنین؟ خب من مدت 2 سال میشه که کارگاه را به پیش میبرم و فعلا در حال حاضر 180 دانه شاگرد دارم که تقریبا ما یک دور فراغتی که داشتیم 200 تن الی 250 نفر از شاگردای ما فارغ شدن و فعلا حدود 180 شاگرد ما در حال حاضر دست میدیم. استاد بسیار تشکر. کدام نوع لباسا را شما مثلا میدوزین؟ خب لباس های مختلف هسته. هر نوع لباسی که اینجا بر ما پیشنهاد شوه اما پروسه آموزش داریم، هم بخش از که ما کارگاه و پیش میبریم که هر نوع لباسی مثلا از قبیل لباس های محفلی باشه، لباس عروس باشه، لباس های عادی که سرپتلونی یا پنجابی اینا میپوشن، اینا را ما کار میکنیم و یادشان میدیم. استاد قرار اطلاعاتی که ما از کارگاه شما داریم نه تنها مثلا شما لباس میدوزید بلکه
شما موردوزی هم میکنین، شاگردای دارین که در بخش موردوزی هم آموزش میتین؟ اگر بیشتر برای ما معلومات بدین. بله دقیق گفتین شما. ما در اینجا تمام حرفه ها را به پیش میبریم که یکی از حرفه ها بافت موره و موردوزی هم است که بافت موره با موردوزی چی فرقش است که وقتی ما بافت میگیم مثلا دسکاول بافت میشه و یا که ما پوش تلفن که امروزه اکثر دختر خانما علاقمند ازی شدین ما ایره شاگردای ما آماده میکنن و وقتی که دوختش میگیم که موردوزی یعنی روی لباس، روی چپن و هر چیزی که مشتری ما علاقمندش باشه دوخت میشه. و بر علاوه از این ما بافت یالان و جاکت اینا که بازو بافت جداست ایران به پیش میبریم. استاد جان شما گفتین که فرق بین موردبافی و موردوزی است، درست؟ بله. شما بازی لباسی که مثلا موردوزی میکنین آیا کدام فابریکه وجود داره که یعنی همین تولیدات شما را در اونجا به فروش برسانین تا به شاگردایتان و به خود شما یعنی مفاد اقتصادی به وجود بیاید؟ نه خیر نه تا فعلا شمین جان ما هیچ با کدام جای قرارداد نداریم. صرف ما به اندازه میدوزیم که یک مشتری از بیرون میاد یک چیز برای ما فرمایش میده و اونمو را ما میدوزیم. اگر نه ما در حال حاضر استاد ما و شاگردای ما از مهارت فوق العاده برخوردار هستند. اگر ما بتونیم کدام قرارداد یا با کدام کمپانی یا شرکتی داشته باشیم تمام اینا را میتونن که شاگردای ما و استادای ما را به پیش ببرن. کمپانی هایی که علاقمند باشن که دزدوزی زنای افغانستان یعنی بر از اونا دزدوزی کنن، آیا شما علاقمندش هستین که با کدام کمپانی قرارداد بسته کنین؟ بله 100%. چرا نه؟ به خاطر که امروزه نه تنها خودم تمام دختر خانما و خانمای اینجا که مصروف کار هستن با مشکلات سخت اقتصادی دچار هستن و تمام اینا خواهان ازی هستن که بتونن یک چیز برای اقتصاد خود حمایه شون و یا کمک کنن. اگر ما بتونیم میره بگیریم خب بسیار جای افتخار است و جای خوشی است برای ما. خب خواستان مثلا از مؤسسات خارجی که خانمای افغانستان کمک میکنن چیست؟ خب خواست ما از تمام تجارای ملی بین المللی و کسانی که میتونن بنیاد ما را و یا کارگاه ما را حمایه کنند این است که بتونن از یک سرمایه کوچک خود بالای همی بانوهای ما سرمایه گذاری کنند. چرا اگر ما در یک کشور بانوان قوی و مستحکم داشته باشیم پس یک جامعه قوی و مستحکم می داشته باشیم که قسمی که گفتین نیمه پیکر جامعه را همی بانوها تشکیل دادن. بسیار عالی، تشکر. استاد مثلا شما از کدام نوع تکتیک ها استفاده میکنین به خاطر آموزش دادن خیاطی؟ خب تکنیک های مختلفی است به خاطر از اینکه ما بتونیم یک شاگرد ما را خوبتر و بهتر اینت خیاطی را آموزش بدیم. و یک چیز است مثلا ما یک شاگردی داریم یا کسی داریم که مدرک دکترا داره یا ماستری داره اما توانایی از این نداره که یک شخص بفهمانه، ولی استاد همیشه باید قسمی خودش مهارت داشته باشه که شاگرد خود بتونه یاد بده. مثلا من زمانی میخوایم یک لباس ما برای یک شاگرد یاد بدم ابتدایی را خطکاری روی تخته میکنم. بسیار خوب. مثلا ما حالا میخوایم یک لباس ساده که وقت ما کمتر بگیره میخوایم یک پیرن مثلث رسم کنم. میگم به شاگردایم تکر ما 2 قات میکنیم، بعد از اینکه تکر منظم 2 قات کردیم این ما 4 قات میکنیم. زمانی که ما 4 قاتش کردیم این طرف 4 بسته تکه ما میگیم ایرام 4 باز تکه ما میگیم. 4 باز بسته میگیم بازی را روی به شاگرد در روی تکه نشان میدیم. زمانی که باز بسته گفتیم میگیم از طرف بسته تکه ما اندازه گیری میکنیم، از 4 باز ما برش میزنیم میده. حالا زمانی که بخوایم ابتدا قد لباس بگیریم افتنج بغلش نشانی میکنیم. استاد کدام نوع برش است؟ پیراهن مثلث، یک پیراهن عادی که گفتم مدت زمان ما را کمتر بگیره. پیراهن مثلث. بعد از اینکه میگم ما گرفتیم بغل شخص اول اندازه گیری میکنیم، مثلا این قسمت بغلش میشه، اینم کمرش میشه که 216 32 کمرش. بعدا اول بغل ما را به کمر لباس میتیم، بعدا از کمر لباس ما کلان میشه. چون پیراهن مثلث است به خاطر سورین اندازه گیری نمیشه. و در قسمت اخیر ما میایم سرشانه 1 انچ خمیس سرشانه را نشان میدیم، حلقه قول. خب 1 انچ پیراهن مثلث تریسی داره که از قسمت پایین ما 1 انچ باید تریسی از زیر بکشیم. ولی باید به شاگرد بگوییم چرا تریسی ما لباس میکشیم؟ به خاطر از اینکه شانه ما که خمیده شده اونم علت باعث از این میشه که عام مردم میگه لباس ما شنگکدار آمده. اگر این قسمت گوشگکای لباس زده شود دیگه لباس ما شنگکدار یا گوشکدار نمیاد. و از این قسمت میگیم بر فیف ما را نشانی میکنیم. بر فیف ما 3.5 الی 4 انچ است، درازی فیف ما 9 انچ است. در از هر نوع
لباس 9 اینچ همو فیفش می باشه؟ 100%. از تمام لباسایی که ما کار میکنیم غیر از اینکه باز کورتیا را ما فیفش تا ختم لباس کار میکنیم، دیگر فیف لباس ما 9 اینچ است. بسیار عالی. بعد از اینکه باز من اینمی کار روی تخته انجام دادم، باز میره روی تکه برش میزنم، بعداً به شاگردا دوخت میکنم، باز مطابق شاگردا میدوسندش. بسیار عالی. اولین شاگردی که مثلا بار اول نزد شما میایه از کجا شروع میکنه کار خود؟ اولین باری که شاگرد پیش من میایه عموما ایرا ما تورپای میگیم در خیاطی، اما در عمومیت ایرا فامیلا پسکوکی میگن. از این شروع میکنیم، بعدن گاچ یا تکمه خانه که ما میگیم، باز بعد از او سر درس راست کار میکنیم و بعدن ما چپتر داریم که میایم روی چپتر. ابتدا از لباسای ساده کومن تنبان و آستین و یخنی ایناست، با سر لباسا میریم که ختم چپتر ما کورتی است که کورتی ها یک کار مشکل تر است. خب یک دختر خانمی نزد شما میایه در چقدر مدت زمان خیاطی را یاد میگیره؟ خب یعنی دوره آموزشیتان چقدر وقت است؟ دوره آموزشی ما 3 ماه هسته. باز نظر به استعداد هر شاگرد ما اینمیان فرق میکنه. مثلا وقتی شاگرد ما ذهنیت بالایی برخوردار باشه میتونه در مدت 3 ماه امی چپتر ما را ختم کنه و از نزد ما فارغ شه. اما یک شاگرد ما که ذهنیت پایینتر داره اینا تا 5 ماه 6 ماه میتونه بکنه، اما در مدت 6 ماه دیگه یک شاگرد ما خیاط میشه. بسیار عالی. باز شما اسناد خیاطی برش میتین یا خیر؟ بله یا 100%. زمانی که ما محفل فراغت ما را میگیریم به شاگردای ما اسناد فراغت داده میشه که یک فراغتی که ما پیش روی داریم که شاید در ماه بعدی باشه یا 20 روز یا یک ماه طول بکشه، به تمام شاگردای ما که فارغ شدین چی از بخش موره باشه چی از بخش خیاطی ما بر از اینا اسناد میدیم. حالا میشه چند نمونه این موره دوزی و لباسایی که شما دوختین برای ما نشان بدین؟ چرا نه؟ بیننده های عزیز به بخش دوم برنامه ما خوش آمدید. حالا میریم نگاه به طرف بخش موردوزی کارگاه که شاگرداش فعلا در حالت کار هستند و استادم برشان در حالت آموزش دادن است. میریم میبینیم که کدام از اینا چقدر کار خود پیش بردین. سلام استاد، وقتتان بخیر، خسته نباشین. سلام علیکم بر شما، بر بیننده های عزیزتان. امید که در این هوای سرد زمستانی لباس عافیت به تن داشته باشین و شما را خوش آمدید میگم بر این بخش کاری ما. بسیار زیاد تشکر، سلامت باشین، ممنون از شما. استاد بخش موره بافی هستین درست؟ بافت مهره و بخش دوخت مهره. خب بسیار عالی. استاد حالا همین نمونه‌های کاریتان همیشه برای ما بگوین. نمونه های کاری ما که است تقریبا شروع کار ما که است از شروع کار ما در سر شاگردا سر دستکال که بزرگترین و مشکلترین کار ما در بخش بافت است که شروع دستکال بر شاگردا یاد داده میشه، چون طریقه های آسانش مشکلش اول بر شاگردا یاد میتم، چون به خاطر که اول تا که سختی را نبینه راحتی را نمیبینه، سختی را بعد سرش کار میکنم راحتیاش که بعدن مازش هر تقاضایی که داشته باشم، چون پوشم تلفن باشه هر بافت هر هنشایی که ما بخوایم اول به شکل تخته جور میکنه، بعد از او میتونه که از اونمو هر چیز بسازه. خب استاد شما نمونه‌اش گفتین که پشت موبایل از بیننده‌های عزیز ببینین که بسیار زیاد با ظرافت خاصی بافته شده و هموطنان عزیز میتونن که بیاین از این خریداری کنن و ببینین بسیار به ظرافت زیبایی ساخته شده و همچنان دختر خانم‌ها از میتونن استفاده کنن. همراه با دسکولش است که خیلی دسکول زیبا و مقبول داره که همخوانی با پوش موبایل داره که دختر خانم‌ها زیادتر شوقی هستند که میان از این خریداری میکنن و در این کارگاه میتونن که مراجعه کنن و بیاین و خریداری کنن و فرمایش بتن و برشان آماده میشه. بله ها، بدون شک ما هر نوع فرمایش هایی که امروزه در صفحات مجازی میبینیم میتونیم که بعد سر شاگردای ما نمیشه تقریبا خودم که استادشان هستم برشان یاد دادم میتونم هر نوع فرمایشی را که از روی کتلاک باشه چی باشه بر ما میارن و ما برشان امرشان کار میکنم. روزانه به حد حدود بسیاری از شاگردای ما زیاد شده میره در بخش می بافت مهره که وسایل که امروزه زیادتر کار میگیرن دستبند و انگشتر میباشه که این رقم به رقمش ببخشین شما همی موره را از خودتان خریداری میکنین باز میارین به شاگردا به گونه رایگان میتین که بافت کنن یا یکی از خودشان پول هم جمع آوری میکنین؟ وقتی که اینا پول زیاد اگه بتن
به خاطر که همین مهره مصرف زیاد کار دارن، پول زیادشان باعث میشه که ما مهره را برشان بدیم یادگیریشان در سر مهره باشن. اما وقتی که پول اینا کم ناچیز است برای ما که اینجا فیس میتن، هر استاد از خود فیصدی میگیره، از فیصدی من چی بر از اینا برشان مهره بیارم؟ فیصدی خودم هم میشه که مصرف روزانه که اینجا رفت آمد میکنه مصرف همی میشه و به خاطر همین 4 شاگردی که از ما تقاضا میکنن که بیا ما را درس بدین، اینا میشه با می مشکلات که فعلا سر دچار هستیم، با می سختی ها میاییم و شاگردا درس میدیم نخیر مورا از خودشان میباشه. چه قسم یعنی هر شاگرد مورا خودش میاره، فقط شما مسئولیت دارین که برشان یاد بدین؟ بله ما برشان یاد میدیم و مو دسکال را که ما ازشان در بار اولی که میخوایم برام جور کنن، وقتی کورا جور کردن میرن یا خیش قومش یا دخترایی که اینجا میان همهشان مدرسه میرن و حتما به یک جای نه به یک جای به خاطر درس خواندن و به خاطر تحصیل ادامه تحصیلشان میرن. همون دسکالش یک دوستش یک خیش قومش خوش میکنه، میگه من میره به قیمت میخرم، او برای از اون دختر خانم فایده میشه که هم دسکال خودم میفروشه و جایش موری خود دوباره میتونه خریده و فایدهش در جیب خودش میمونه که اینمی خود تشویق میشه که شاگردا بیشتر مدرس میکنن. استاد شما از مشکلات اقتصادی یاد کردین که شما هم با مشکلات اقتصادی مواجه هستین و همچنان شاگردا هم، چنانچه همه ما میبینیم که شرایط بسیار دشوار است و بعضی از دختر خانم‌ها تا فیز همین خیاطی را ندارن که یعنی برن در یک آموزشگاه خیاطی یعنی بیاموزن. پس خواستتان از کسایی که میخواین خانم‌های افغانستان حمایت کنن و در بیرون از کشور قرار دارن چیست؟ خواستم از امیست که نگذارید که خانم‌های افغانستان خاموش باشن، نگذارید که گلکاریایی که توسط دستشان میشن نمانین که اونا پنهان بمانن. خب آیا شما علاقه‌مند هستین که محصولاتی که شما اینجا آماده میسازین در داخل افغانستان به فروش برسه یا که به خارج از کشور صادر شود تا مشکلات شما هم از لحاظ اقتصادی مرفوع شود و شاگردایتان هم؟ شاگردای ما اینا کلا وقتی که یگانه امیدشان همین میباشه که ما این یاد بگیریم که بتونیم از طریق قضیه یک عاید داشته باشیم. پس اینا یک هدف دارن و ما بله من هر کس میخواد کمی زحمتش هدر نره. همین توقعی را که شاگردا از وقتی که دارن که ما باید دیره یاد بگیریم دوباره درآمد داشته باشیم از همون نهادهایی که در خارج افغانستان و داخل از افغانستان که زیر کار هستن، ما ازشان میخواهیم که همراه ما حمایت کنن، همراه همین شاگردای ما، نه تنها همین شاگردا، طبقات دیگه ای که فعلا توانایی یک فیصد ندارن که بیاین همراه از اونها یک حامی شون، کمک کنن تا اینا بتونن کار رشدشان بیشتر شود. خب بسیار تشکر استاد. حالا ما نمونه‌های کاریتان هم می‌بینیم که نه تنها دسکول و پوش تلفن بلکه شما بسیار نمونه‌های کاری هم دارین، اگر برای ما با معرفی بگیرین. این بهترین کمانک‌های شمله‌ای است که از کارهای کتلاکی بودن که یک تا از شاگردان ما آورد و من تانستم که به طریقه بسیار آسان برشان یاد بدم. اونا نمونه‌هایی را میارن که بسیار مشکل و پرکار است و بسیار مصرف بالایی، اما ما میتونیم به طور ظریف‌کاری چیز از او کمتر یک تغییرات از خود برش بیاریم، بسیار ظریف‌کاری و بسیار مقبول که اینا کار کرده میشه و اینا که تازه روی کار. ایام استاد کمان است فکر کنم که بسیار تانست جور نشده و اینی هم که هستن فقط به اثر ماهایی هستن که دو صاف می باشه، ماهای صاف اوتوکدگی و فقط امیر در سرش بان بسیار یک ساده و ظریف مقبول. بینندای عزیز ببینین که بسیاری کمان به یک ظرافت خاص جور شده و طوری که استاد هم گفتیم با موهایی که صافتر باشه و میتونن دختر خانم ها استفاده کنن که بسیار زیبا و مقبول معلوم میشه و طبعا با لباسایی که همخوانی با کمان داشته باشه و دخترها میتونن که در کارگاه بیاین و ایره فرمایش بتن و از اینجا خریداری کنن. خب اگر در مورد ازش هم استاد برای ما بگوین. تاج های عروس است که شاگردای ما کار میکنه و بسیار مورد کمه، بسیار موری ناچیزی اینا تانستن بهترین تاج عروس بسازن و اینمی بر خودشان فایده است. میتونه که اینمی را به قیمت 200 افغانی الی 300 افغانی که فقط ما کرایه‌اش میتونیم به قیمت 400 افغانی از بازارها خریداری کنیم، کرایه بگیریم و اینا خودشان جور میکنن و دوباره پس از اگه سودا کردن مصرف موریشان جدا و فایدهشان بر خودشان. بسیار عالی. و در مورد از هم اگر بگوین که بسیار کمانا مروج است، با پیرنای دراز پوشیده میشه و اگر در مورد از هم بگوین که موره از زیر شما از کجا میارین و رنگش چی نوع است، با کدام نوع لباس هم خانی داره؟
این تاج ما را بیشتر یک دختر خانم به خاطر شب نکاح خود فرمایش داده بود که ما را جور کردیم فقط به کرایه برای ما. از پیش ما برای کرایه گرفته بود. کرایه‌اش چند است؟ همین جا کرایه 100 افغانی که او این هم از شاگردم است و شاگردم از طریق از این راه همین مؤسسه خیاطی آقا بانو تانست که به یکی از شاگردایی که در این بخش خیاطی درس میخوانن فقط برای یک شب کرایه گرفتم. کرایه‌ش هم بر خود از شاگرد فایده است. اینا دیگه موریش از بازار که امروز در همه جای بازار ما میتونیم وسایل از زیر به دست بیاریم. خصوص مندهی که اونجا تمام وسایل از زیر ما دیگه از اونجا است. اگر که یک بار میریم همین وسایل اینا رو میاریم دوباره به شاگردای ما زحمت نمیدیم برشون که برن قرار را طی کنن و از اونجا خودشون خریداری کنن. یک بار پیسه‌شون جمع آوری میشه برشون همیشه آورده میشه و اینا کار میکنن. بسیار عالی، تشکر. یک چیز دیگه که توجه مرا به خود جلب کرد و ما هم بیشتر در موردش نمیفهمم که چی هست و این را از استاد میخوایم که بشنویم دیگه. ایگه کس که ببینیم ای چی هست و به خاطر چی ای ساخته شده. ببینین بینندای عزیز، این فقط یک دستکلکی بود که یک دختر خانم به خاطر کلیبند فرمایش داده بود و وقتی که دیدم که از او هیچ خبری نشد که بیا دوباره پشت از کلیبندش فقط یک خانه دیگه ما اضافه کردم. گفتم یک زنجیرک دسترش بودم که یک دستکلکای کیفکای پیسه فقط پیسه خود دارید نو میتونه و فعلا ما یک ضروریات خود که یکی از ضروریات خود دختر خانم میباشه گوشکی است و ما فعلا هم تو گوشکی رو در بین نصیب موندیم. بیننده عزیز ببینین فقط یک زنجیر کم داره دستکول و پیسه گوشکی های تماندی. بله خود به خاطر که زنجیر نداشت اگه من پیسه رو بانم خب بازم میفته. تشکر، سلامت باشین. و بیننده های عزیز حالا میریم دیگه به طرف یک تن از شاگردایی که در حالت مربافی هستن. میشه خودتان معرفی کنین؟ بشی خدا نارام نکن. نامه که چیز؟ نام رخسار. خب رخسار جان چقدر وقت میشه که تو مربافی میکنی؟ یک هفته میشه. یک هفته میشه. یاد گرفتی؟ خب علاقمند بودی یا ای که فامیل خودت تشویق میکنه رخسار جان؟ علاقمند. علاقمند بودی؟ بلندتر اگه بگویی. خب اول بار چی را میخوای که ببافی؟ حالا چیز پوش قرآن کریم. پوش قرآن کریم؟ بسیار عالی، تشکر رخسار جان. موراز خودت است؟ خب بسیار عالی. بیننده های عزیز بازم به بخش سیم برنامه ما خوش آمدید. ما طوری که گفتیم در این کارگاه نه تنها آموزش خیاطی است بلکه خانم‌ها اینجا بافندگی میکنن از لحاظ موره و همچنان لباسای بسیار مقبول و زیبا هستند که بیشتر در مورد لباسایی که توجه مرا به طرف خود جلب کرد لباسای دستدوزی هستند که بیشتر در موردشان از استاد میشنویم. سلام استاد، وقتتان بخیر، بازم خوش آمدید. خوش باشین. سلام مجدد خدمت شما و جمع همکاران شما. استاد جان شما در مورد لباسایی که با دست دوخته میشه اگر بیشتر توضیحات بدین. خب این لباسکا کلش کار دست است که با دست کار شده، از تارون استفاده شده و این با کروشنیل بافت شده. البته بافت سیخ ما جداست، البته بافت کروشنیل جداست که این با کروشنیل مکمل بافت شده که تار از این گرفته میشه. باز به هر سایزی که مشتری از ما بخواه این را به شما میبافیم. خب بسیار عالی. استاد قیمت از این باز چند است؟ قیمت از این بسیار یک قیمت ناچیز که 1.5 افغانی. 1.5 افغانی. تار از این شما از کجا وارد میکنید؟ خب تار از این من خودم از منده شهر کابل من میارم و در بعضی حالات ما میتونیم که از مثلا جاکت یا بعضی لباسایی که بافت شده هم باشه ما بتونیم تار از این باز کنیم دوباره استفاده کنیم، چون که در اقتصاد مردم پایینتر از زمانی که ما تار عمده میاریم، چون پول از او برای ما قیمت مفته. وقتی ما نرخ بالایی میونیم کسی از ما خریداری نمیکنه. عموما ما از یک لباس تارش باز میکنیم دوباره بافت میکنیمش بر سازی که بخواید. بسیار عالی استاد. دیگه اگر نمونای کاریتان برای ما نشان بدید. دستکش نیمه است که من امروزه دختر خانم‌ها زیاد علاقه‌مند ازی هستن که از دستکش‌های نیمه استفاده میکنن و اینا جرابک‌ها کوشک است برای طفلک‌های نوزاد و چند ماهگک اگر باشه به شکل و همچنان این یک ستک مکمل از در کل
که اینی پیرنکش هسته و یام کفشکاش یا مو جرابکاش هسته. بسیار عالی. بیننده عزیز ببینید که چقدری با مظرافت خاص تزیین شده جور شده و کسایی که میخواین بیاین اینجا فرمایش بتن و با دخترای خود میتونن بگیرن دیگه. وقتی ما یک کار میکنیم خصوصا کار دست در افغانستان خیلی هیچ قدر و قیمت نداره چیزای دستی. دیگر وقتی که خدر یک استاد یا شاگرد ما بالای زی زحمت میکشه، ما یک نفر میایه وقتی ما 100 میگیم میگه 50 نمیشه، وقتی 200 میگیم میگه 100 نمیشه. و حداقل خودم یک خانم یا یک دختر خانم سنجشی را کنه که وقتی که لباس آماده شده طور مصرف شده، زحمت اون نفر کشیده، وقتش ضایع شده، که از کل چیز که گرانبهاترین چیز وقت ما هست که ما دی صرف میکنیم اما با قیمت ناچیزی دست ما خریداری میکنیم. بسیار زیاد تشکر استاد. شما از مشکلات اقتصادی گفتین وقتی که کسایی که در بیرون از کشور هستن و اونا میخواین خانمای افغانستان کمک کنن و خودت با عنوان رئیس نهاد خواستت چیست؟ خواست من از تمام از اشخاص هسته که ما را حمایت کنن، کمک کنن. اینجا شما آل در ویدیو هم گرفتین، ما از امکانات کمی برخوردار هستیم. اگر بتونن ما حمایت شویم، ما کمک شویم، میتونیم که حتی خارج از مرزهای افغانستان این کار ما رونق بشیم. کارهای دستی که خانمای افغانا میکنه شاید در سر دنیا نتونن همون کارا به پیش برن، اما چون ما اقتصاد پایین‌تر داریم نمیتونیم کارهای ما را رشد بدیم. دیگه اگر ما را اونا حمایت کنن، ما این کارهای ما را خارج از افغانستان هم صادر کنیم، حمایت شیم، هم به اقتصاد ما، هم اقتصاد کسایی که اینجا با ما همکار و یا شاگردای ما هستن بسیاری نفع میرسانه. استاد، آیا کسایی که در داخل افغانستان هستن مثلا تجار هستن، آیا آمدین و از شما درخواست عقد قرارداد کردین یا نکردین؟ و اگر نکردین پیامتان چیست؟ میتونین از طریق برنامه ما پیامتان به مو هموطنای ما که میخواین خانمای افغانستان کمک کنن برسونید. متاسفانه که ما در این مدت 2 سال اگرچه ما در برنامه‌های مختلف اشتراک کردیم و ایره همیشه خواهش کردیم از مردم که ما را حمایت کنن، که ما تا حال هیچ تو یک کار بر ما پیشنهاد نشده و بازم خواهش میکنم از اینکه ما را حمایت کنن. مثلا ما اینجا مکمل از ماشینای دستی استفاده میکنیم، در حالی که کشورهای خارج یا کشورهای همسایه ما مکمل از ماشینالات برقی استفاده میکنن. ما امکانات نداریم و ایره ما با بودجه کم شخصی خودی را ساختیم. اگر ما را حمایت کنن، ما از ماشینالات برقی استفاده کنیم، حتی کشور خودم میتونیم آهسته آهسته ما خودکفا بسازیم. امروزه ما افغانستان کشوری است که خودکفا نیست. ضرورت همیشه به این است که باید از خارج تمام چیز ما وارد شود. اگر ما را نه تنها بخش کارگاه ما را، ما در هر زمینه در هر کار سرمایه گذاری شوند، ما را حمایت کنند، کمک کنند، روزی برسه که افغانستان هم به قله‌های بلند و موفقیت برسه. ما کشور خودکفا شیم، انسانایی شیم که دختر خانمای ما به جاهای بلند موفقیت برسن، که متاسفانه دیگه ما را هیچ کس حمایت نکرده تا فعلا. خب بیننده های عزیز، طوری که شما هم دیدین که کارگاه خیاطی که اینجا بیشتر دختر خانم‌ها فعالیت دارند، با مشکلات اقتصادی زیادتر مواجه هست و بسیار با پول اندک اینا یعنی این کار خود اجرا میکنن. و کسایی که بیننده برنامه ما هستن و علاقمند هستن که خانمای افغانستان کمک کنن، میتونن که با این مؤسسه خیاطی اینا همکار شوند در بخش ماشینالات و همچنان در بخش وسایل خیاطی، تا باشد که وطن ما دخترای افغانستان بتونن که تمام امی محصولات دستی خود به خارج از کشور صادر کنن و خودکفا شوند. بیننده های عزیز، در کنار ما یک تن از شاگردایی که مربافی میکنه در کارگاه با ما هستن و بیشتر میخوایم از ایشان بشنم. سلام، وقتتون بخیر، خسته نباشین. زنده باشی. سلام بر شما، سلام بر تمام بینندگان که ما رو میبینن. خب نامتان؟ نام راحله ایوبی. خب راحله جان، خودت مربافی میکنی؟ بله، ما مربافی میکنیم. خب چقدر وقت میشه میبافی؟ مدت 1 ماه میشه. یاد گرفتی؟ بله، ما یاد گرفتیم. خب بسیار عالی. کدام نمونهش داری یا هنوز تمام نکردی؟ نه، ما تمام کردیم. 1 تا دستکال بافتیم، حال میخوایم 1 تا دستمال کاغذی رو نو سر کردیم. خب چرا یعنی به خیاطی رو ناوردی و آمدی مربافی میکنی؟ نه، ما خیاطی رو تمام کردیم پیش استاد انوشه، تمام کردیم. قریب فراغت بر ما گرفته میشه. خب انشالله به خیر موفق باشی. خب حالا دیگه موره میبافی و
وقتی که بخیر فارغ شدی خیاطی را تمام کردی ماشاءالله و حالی هم مربافی را آغاز کردی، میخوای خودت فابریکه داشته باشی یا خودت استاد شوی؟ اگر در مورد برنامه های آینده بگویی. ما میخوایم میره یاد بگیریم بخیر خوب استاد شویم، چند تا شاگرد زیر دست ما برای. خب اگر کسایی که مثلا خانم‌ها را حمایت میکنن در بیرون از افغانستان زندگی میکنن چه پیامی به اونا داری؟ ما پیام همی است برشان در مسیر ما کمک کنن. همین دختر خانم‌های خود فارغ شدین باید زمینه کار برای زیا مساعد شد. بسیار عالی، موفق باشید. بیننده های عزیز، برای وضاحت بیشتر مشکلات کارگاه میریم و همراه مسئول کارگاه ما بیشتر صحبت میکنیم و ما را تعقیب کنیم. سلام، خسته نباشین. سلام، وقت شما هم بخیر. خب میشه خودتان معرفی داشته باشین؟ بسم الله الرحمن الرحیم. به اجازه شما و همچنان همکاران شما شاگردان ما، احمد نوید نادری هستم، مسئول و مؤسس موسسه خیاطی آقا بانو. خب بسیار عالی. چه انگیزه باعث شد که شما برای خانم‌ها در این شرایط یعنی زمینه خیاطی را مساعد ساختین؟ آیا علاقمند بودین یا اینکه مشکل درک کردین؟ خوب، البته از هر لحاظ اگر ما بیاندیشیم و فکر بکنیم، عوامل بیشتری در یک ایجاد یک کارگاه یا ایجاد یک نهاد عوامل مختلفی وجود داره. از ما هم بیشتر عامل همی بود که بتانیم یک کارگاه کوچکی را در ابتدا ایجاد بکنیم برای خواهرها و برای قشر و ناز، برای قشر البته مستضعف یا قشری که به اصطلاح بعضی تا جای قشر ضعیفتر از قشر ذکور هستند، که اینها هم بتانن خودکفا شوند و بتانن اقتداد بخشا و حرفه هایی که به ارتباط میگیره به طبقه و ناز برای خانما بیاموزن و البته از اینجا فارغ شوند و بتانن در آینده انشالله که مصدر خدمت برای خود، فامیل خود و برای جامعه ما شما. خب شما از فراغت شاگردا یاد کردین، چقدر یعنی شما اطمینان میتی به شاگردایتان که از اینجا فارغ میشن و برشان زمینه کار مساعد است؟ و اگر زمینه کار مساعد نیست خواستتان از حکومت چه میباشه؟ نظر به ای که نظر به بعض سایر نهادهایی که آموزش خیاطی را فعلا امروزه در حال استمرار هستند و پیش میبرند، موسسه ما البته خودصفتی نشه، شاگردایی که فارغ شدن تا جایی که قبلا فارغ شده بودن ما در جریان هستیم. فعلا اکثریت زیادشان مصروف و مشغول آموزش و همچنان مصروف مشغول کارهایی که در اجتماع ارتباط داره کار میکنن، مصروف کار هستند و ما انشالله متيقن هستیم، به 100% مطمئن هستیم شاگردایی که فعلا هم در حالت آموزش هستند، اینها که فارغ شوند انشالله با مو اسنادی که از طرف ما برشان اهدا میشه، با اسناد دزداشیشان میتونن در 22 نواحی شهر کابل اگر به صفت استاد خیاطی در مدارس، در مکاتب خصوصی، در نهادهایی که خصوصی و همچون در موسسات خیاطی که ارتباط به خیاطی میگیره، چی در بخش خصوصی باشه و چی در بخش دولتی، اینها میتونن انشالله دست بالا داشته باشن و مصدر خدمت در اون نهاد قرار بگیرن. خب بسیار خوب. شما با چقدر سرمایه بار اول اینجا را آغاز کردین؟ از ما خو نهاد ما تقریبا ما خو 17 سال میشه که در این مسلک کار میکنم و 17 سال پیش این نهاد ایجاد کرده بودیم، تأسیس کرده بودیم و قبلا تحت نام عنوان دیگه ای بود. فعلا مدت 2 سال میشه که ما ایرا تغییر نام دادیم و به این نام مسما شد و حدوداً 5 سال میشه که بخشای حرفه و برنامه‌های حرفه‌ای مانند خیاطی و مربافی و موردوزی و چرمدوزی و وسایل رقص ما مشاهده میکنیم. ببینید که فعلا شاگردای ما آموزش میبینن. حدوداً 5 سال میشه که ما این برنامه ما رو در نهاد خود علاوه کردیم و برای خانم‌ها و دختر خانم‌ها تدریس میکنیم. خب آیا وسایل کافی دارین یا ندارین؟ قسمی که شما خودتان دیدید از لحاظ وسایل خود طبعا مشکلات خود داریم، چون نهاد ما نهاد خصوصی است، به خاطری که ما درس خود و همچنان همی برنامه خود ادامه بدیم و استمرار داشته باشه و جریان داشته باشه، به یک سلسله موارد و وسایل و اجناس نیاز داریم، مانند ماشین‌های مدستی از به ماشین‌های برقی، همچنان سایر وسایلی که ارتباط به بخش حرفه و خیاطی میگیره ما نیاز داریم و که باید داشته باشیم.
بنا به مشکلات اقتصادی که فعلا در کشور ما و شما رونما هست و در یک حالت تا جای مجهول قرار داریم، مشکلات اقتصادی ما بیشتر است. ما نتانستیم که آنچه که به یک کارگاه و آنچه که برای یک موسسه نیاز است او را برآورده بسازیم. اما بازم نسبت به سایر موسسات، نسبت به سایر نهادهایی که خیاطی را آموزش میتن از ما خوبتر و بهتر است. خب در اینجا که شاگردای شما امروزه میاین و آموزش خیاطی را میبینن، آیا این مکانش خصوصی است یا که شما کرایه پرداخت میکنین؟ طبعا مکان ما خصوصی است، کرایه پرداخت میشه و کرایه ما هم توسط مالیه یا توسط فیس خود شاگردا می باشه. یک مقدار پولی را که ماهانه ما از شاگردا عکس میکنیم، دوباره از همین پول پس همون مصارف کرایه است، مصارف فیصدی و معاش مدیری دفتر ما، استادای ما، وسایلی که نیاز میشه، مصارف متفرقه ما، تمامش از مبلغ پولی که از طرف شاگردا بر ما پرداخت میشه. پس ما ایره دوباره خرج همین مصارف و همین موضوع. خب کرایه از یک ماه چند است؟ کرایه اینجا تقریبا با جمله تنها کرایه نیست، قسمی که پیشتر یادآوری کردم کرایه یک بخشی است. تقریبا مثل کرایه ده ها بخش دیگه ما داریم که مثلا مالیه دولت است. فعلا ما میبینیم که دولت فعلی امارات اسلامی افغانستان فوکس بیشتر سر مالیه است که ما تقریبا چند نوع مالیه تکس لوحه است از نایه مالیه وزارت مالیه است، تکس جواز است، مالیه جواز است، بنابراین از مصارف معاشات سازای ما است. ایرا اگر تقریبا ما ماهانه محاسبه بکنیم شاید ماهانه و مصرف ما اینجا به 30,000 الی 35,000 میرسه. همین مصارفی که پس ما میره از طریق پول شاگردا پرداخت میکنیم. خب تا کنون هیچ نهادی همراه شما همکاری نکرده در مدت 17 سالی که شما در بخش خیاطی کار میکنین؟ خب قبل از امارت در زمان جمهوریت از لحاظ اقتصادی نهادها هم چون وضعیت اقتصادی مردم بهتر بود، نهادها هم خوبتر فعالیت میکردن، تا جایی به مشکلات اقتصادی بیشتری دست پنجه نرم نمیکردن و به اندازه‌ای که فعلا ما مشکلات اقتصادی داریم. دیگه رسانه ها، تشکر از رسانه ها خیر ببینن، همکاری کردن، حسن نظرشان است، ما اومدن برنامه های ما را و فعالیت های ما را گسترش دادن، نشر کردن و پخش کردن برای هموطنان عزیز ما چه در خارج و چه در داخل افغانستان است. امی همکاری کردن، اما از لحاظی که بیان کدام نهاد خیریه یا از طرف کدام وزارت یا از طرف کدام انسان تاجر ما حمایت شویم، حمایت مالی و یا حمایتی که از لحاظ اجناس و وسایلی که نیاز داریم تا فعلا کدام همکاری امروی ما صورت نگرفته. آیا شما در کدام نمایشگاهی که اینجا شاگردایتان مثلا اما وسایلی را که ساختین، آیا او را در نمایشگاه بردین یا ای که بر شما اجازه داده نشده؟ انشالله که ما هم پلان داریم بخیر در نمایشگاهی که در آینده نزدیک بخیر برگزار میشه. آنچه که بر نمایشگاه لازم است که ما باید او را ببریم اونجا به تحت نمایش قرار بگیره و رسانه ها و بالاخره تجارهای ملی و بین المللی و بالاخره اقتدار هموطنان ما بیان بازدید بکنن و خریداری بکنن و معلومات بیشتری از ما حاصل بکنن. انشالله در آینده نزدیک پلان داریم در نمایشگاهی که تحت هر عنوانی که در شهر کابل بخیر دایر شه ما اشتراک بکنیم و تا فعلا در کدام نمایشگاهی خصوصا اشتراک نکردیم بنا به مشکلاتی که ممکن ما خود ما داشتیم و آماده درست نبودیم. انشالله بعد از این ما کم کم آماده هستیم که در نمایشگاه بخیر اشتراک بکنیم. خب پیامتان به کسایی که میخواین خانم‌های افغانستان حمایت میکنن و چی در داخل از افغانستان هستن و چی در بیرون از افغانستان است، پیام اخیرتان میخوایم داشته باشیم. بخیر باشید. ببینید یک بانو را حمایت کردن یا حمایت کردن، یک خانم حمایت کردن در حقیقت یک فامیل حمایت کردن است. یک فامیل حمایت کردن در حقیقت جامعه را حمایت کردن است. چرا وقتی که یک دختر خانم مصروف آموزش باشه میتونه خوب اولاد خدا، برادر خدا، خواهر خدا به شکل درست تربیه بکنه، همراهشان همکاری بکنه، همکار باشه و وقتی که یک فرد اصلاح شد بالاخره خانواده اصلاح میشه، خانواده اصلاح شد جامعه اصلاح میشه، جامعه اصلاح شد بالاخره یک کشور و یک مملکت اصلاح میشه و انکشاف و ترقی میکنه. بنابراین حمایت خانم ها مهم و اهم و ضروری است برای هر
فرد مؤمن و مسلمان از لحاظ دین و از لحاظ شریعت ما هم قدر و قیمت خانم ها و حمایت آنها و البته فرض از بالای خصوصا بالای مردها بالای قشر طبقه ذکور که باید بر خانم ها حمایت و کمک بکنه و خصوصا امروزه که یک بخش مهمی که ارتباط میگیره موضوع مکتب از برای خانم‌ها که امروز برویشان بسته هستند و ما انشالله از دولت فعلی افغانستان امارت اسلامی خواهان ازی هستیم که هر چه زودتر با اصول رعایت و مسائل شرعی روی مکاتب برای دخترها دروازهای مکاتب برای دخترها باز بکنن تا بتونن اینها از طریق تعلیم و تربیت انشالله خودکفا بسازن و برای خود برای فامیل خود مصدر خدمت بیشتر قرار بگیرن. بسیار زیاد تشکر، سلامت باشین. از اینکه وقتتان در اختیار ما قرار دادین بسیار سپاس. تشکر از شما هم و از بیننده ها و همچنین از همکارای شما. بخیر باشین. زنده و سلامت. بیننده های عزیز، یام بود یکی از برنامه های ویژه ما که از کارگاه خیاطی آقابانو تقدیم شما عزیزان از ناحیه 315 شهر کابل گردید. برای دیدن بیشتر برنامه های ما چینل یوتیوب سلک رو تایم انتخاب کنید، لایک و سابسکرایب نمایید تا ما هم بهترین برنامه ها را برای شما خوبان تقدیم کنیم. تا برنامه بعدی که من شمین نجرابی با جمعی از همکارانم در خدمت شما قرار میگیریم. همه شما را به الله پاک و بینیات امانت میسپارم. وقت بر همه شما خوش.